یه مفهومی داره به نام تاباوری. انتظار نداری که یه ماهی تو کویر تاباوری داشته باشه دیگه، ولی بیاد مثلا مصاحبه عمیقا با من بکنه کم میاره. تحریما رو وردارن، خودروسازی ما دیگه فقط آفتاب لگن تولید کنه، این چیز دیگه ای نمیتونه تولید کنه. جالب بود دقیقاً اتفاقاتی که اون پروفسور رقم میزد و فلان اینا، من دقیقاً میومدم فرداش رو بیزنس خودم اجراش میکردم. من میگم تو همون 2 سال مثلا تو کار ساخت و ساز زمین و اینا مثلا خیلی بیشتر پول در می آوردی. آقا منفی بودیم، چی میگی تو؟ یعنی چه جوری تو رو چیت از مالیات؟ اوکی شما برید مسابقه برید قهرمانم بشید، من نمیام. تو این اپیزودا تصمیم گرفتم زیاد حرف نزنم. کشته شدی، شهید شدی، میری بهشت، بیزنست خورد زمین، اشکال نداره، آرمانه. تو مفهوم تاباوری بگو اصلا چیه؟ یا بپذیر اینو، اون کسی که در آفریقا به دنیا اومده و مثلا گشنه است، هم در ایران به دنیا اومده نمیتونه کارآفرین شه. لحظه ها دارن میگذرن و به هر حال ما باید قدرشون رو بدیم. مرسی، فعلا بریم. سلام مانوئل هستم و اینجا چالش تایم. از مهمترین مهارت‌های نرم فاندران استارتاپی یا فاندرهای کسب و کار اینه که انعطاف پذیر، سازگار و چابکی ذهنی داشته باشن و این سه تا مهارت رو توی خودشون توسعه بدن. مجموعه بیشتر از یک که هدیه براتون در نظر گرفته تحت عنوان دوره کاراکتر لیپ یا جهش شخصیت که میاد این سه تا مهارت رو براتون آموزش میگه. اگر دوست داشتید دانلود کنید و این مهارت رو توی خودتون تقویت بکنید، وارد لینک 1.p/بیشتر بشید. خب سلام، در خدمت محمد علی یا آرمین جنت‌خواه هستیم. کدومو میگم معمولا؟ بستگی داره دیگه، واسه مصرف روزانه آرمینه، واسه جای جدی محمد. جدی. خب پس ما حالا آرمین میگیم با اجازه، چون حال به هر حال ارادت هم داریم بهت و ممنونم که تشریف آوردی. خب یه معرفی بکن خودتو، اگه برای اونایی که نمیشناسنت احتمالاً بشناسنت، ولی اونایی که نمیشناسن. من محمد علی جنت‌خواه هستم، متولد 1369 تهران، فارغ التحصیل نرم افزار پلی‌تکنیک، فاوندر طرفداری، یه 8 سالی هم مدیر عاملش بودم، بعدم یه سری تجربیات دیگه داشتم و الان در خدمت. چیکار میکنی آرمین کلا؟ توی اینستاگرام خیلی بحث تحلیل سیاسی و بحث تحلیل جغرافیکات و داستانا. ببین اون دوران که خب یه جورایی بالاجبار از طرفداری خارج شدم، خب بحث سربازی دانش بنیانمونم بود، من نتیجتا جایی هم نمیتونم کار کنم تا سربازی تموم بشه. برای همین یه 2 سالی فرصت داشتم که خودم رو پیدا کنم، ببینم که اصلا تو حالتی که اون اجبار روزمره، اون درگیری‌های روزانه کاری نیست، میشه چی کار کردم، چیا دوست داره. تو این مسیر یه مقدارم نوشتم و خب یوهو نوشته ها گرفتی، یعنی هیچ پلن و برنامه‌ای روش نبود و خب آدم وارد بازی هایی میکنه، وارد عواقب ناخواسته‌ای میکنه. آره که دیگه یه جورایی مسیرت هم حتی تغییر میده دیگه. برای همین نمیتونی هم عوض کنی کاربری رو. من معمولا سعی میکنم که، یعنی حداقل تا اینجا سعی کردم که هر کاری میکنم از اول اینجوری باشه که حرف آخر خودم میزنم راجع به خودم و برای همین حالا اگه بخوام تغییر فرمونم بدم یه خود جاده هستم بیشتر نسبت به خیلیای دیگه. خیلی هم همیشه تاکید داشتم، حواسم بود که سورس درآمدیم هم نخواد سوشال مدیا بشه الزاما، یعنی حالت مختلف باشه، حالا اینجا هم شد ولی اگر اینجا نبود اینجوری نباشه که دیگه گیر کردم بهش و اینا. برای همین خب این من فرصت میده که از این باطلاقم بخوام در بیام بتونم در بیام، ولی خب به هر حال یه چیزایی باهات میمونه دیگه، چیزایی باهات میمونه و میچسبه بهت دیگه، کارش هم نمیتونی بکنی. راست میگی. خب امروز ما میخوایم در مورد یه سری نکاتی که خیلی خودت هم جدیدن شروع کردی در موردش وبینار برگزار کردن، محتوا تولید کردن اینا، گفتیم خیلی بیشتر در موردش بریم صحبت کنیم توی چارچوبی که حالا به بچه‌ها کمک بکنیم. خب میدونیم مخاطب اینجا مخاطب استارتاپی، فاوندران، حالا مدیران و حالا پروداکت‌ها و مارکتینگ‌ها، حالا بچه‌ای که به هر حال به دنبال توسعه شخصی و بحث بیزینس و اینها هستن. میخوایم در مورد خب یه چیزی که ما توی دانشگاهمون به ما درس نمیدن یا اصلا محتوایی که وجود نداره یا شاید اگه وجود داشته باشه شاید متاسفانه یک کم به سمت زردی میل میکنه، بعضی جام قهوه‌ای میشه،
راست مهارت‌های فنی و مهارت‌های نرمه، میگم فنی، مهارت‌های نرمه. این که آقا من به عنوان یک فاندر استارتاپ خب کلی عدم قطعیت قرار داشته باشه، ریسک زیاد قرار داشته باشه، نمیدونم کلی شرایط مختلف میخوام تجربه کنم، تازه توی محیط کسب و کاری که در ایران هم که هر لحظه امکان داره چه اتفاقات عجیب و غریبی برای من بیفته، چیزایی که تجربه میکنم. به نظر شما چه مهارت‌های نرمی فاندر استارتاپی باید داشته باشه؟ ببین من خیلی قائل به این فرموله کردن ها نیستم. آره. و فکر میکنم که این فرموله کردن ها به هر صورت بفروشه، ولی تو عمل اینجوری نیست. فرضاً میخوام حالا این خود بازترش بکنم، اینه که میگن شما در مذاکره این شکلی باشید اون شکلی باشید، نمیدونم گوشتون نخارونید، یه سری نکات خیلی زیادی. مثلا اگر طرف وارد بازی فلان شد شما از بازی بیسار استفاده کنید، یا اینکه میگن مثلا در منابع انسانی حواستون باشه که فلان کنید. اینا من خیلی دیگه حالا با تجربه که داشتم و حالا تجربه‌ای که دیدم از دیگران خیلی دیگه قائل به این نیستم. من فکر میکنم که ما نهایتاً در حین کارآفرینیه یا در حین اون بیزنسی که راه میندازیم، در حین اون کار خیلی فرصت نداریم که چیز جدیدی یاد بگیریم اضافه بکنیم و خیلی جنس آزمون و خطا میشه. برای همین هم میگن که حالا مثلا اوریج سنی فاندرهای موفق هم تو مثلا جای معتبر دنیا مثلا 40-45 ساله. برای اینکه خب اون آدم خیلی از این چیزها رو در واقع به مرور یاد گرفته، با آزمون و خطا و هزینه هاشو داده و یه جوری نشست کرده روی مغزش، در واقع رسوب کرده. و اونم باز میریم نگاه میکنیم خیلی من چیزی نمیبینم که مثلا یه فاندری کسی چیزی باشه که خیلی مثلا کتابا رو به ترتیب خونده باشه یا یه سری دوره‌ها رو گذرونده باشه و به اون نقطه رسیده باشه. من فکر میکنم که بیشتر از جنس سبک زندگیه و یه سری چیزها هم هست که نمیشه حالا الزاماً گفت دقیقاً اینا علتن یا معلولن، یعنی یه حالت مرغ و تخم مرغی داره، ولی در مجموع برای فاندر شدن و گرداندن بیزینس من فکر میکنم که آدم ها معمولاً بیش از یک محرومیت عاطفی یا مشکل روحی روانی دارن. حالا نمیخوام برداشت توهین‌آمیز بشه. مثلا حالا توی کیس‌های مختلفی که دیدم کلا، حالا امیدوارم که کسی هم به اسامی خاصی ذهنش متبادر نشه، چون ما در مقام قضاوت آدما نیستیم، ما میخوایم مشاهده کنیم که یه چیزی یاد بگیریم. مثلا توی خیلی موارد فاندرها آدمایی هستن که من نمیخوام جنرالیزیشن انجام بدم و بگم آدم همه همینه، ولی بخش زیادی از فاندرها اینجوری هستن که اصطلاحاً شخصیتشون نچسب میشه. یعنی اون جاهایی که همه از یک چیزی لذت میبرن احتمالاً اون نمیبره، یه جاهایی که اون از یک چیزی لذت میبره واسه بقیه بی‌معنیه و چون تصمیمات سخت هم زیاد میگیرن و اون پافشاریه رو زیاد باید انجام بدن، خیلی جاها انگار که احساساتشون مصلح میشه، دست و پای احساسات قطع میشه. تو فرض کن احساسات یک آدم رو مثل یه آدم فرض کن و مراودات حسی رو مثل این فرض کن که با یکی دست میده یا چش و ابرو میاد یا هم دیگه مثلا یه دیالوگی برقرار میکنه و تو حساب بکن که هر بار که یه تصمیم سختی میگیری انگار یکی از انگشتای یا یکی از دستای موجود زنده رو تو قطع میکنی و این دیگه نمیتونه دست بده با آدمای دیگه و احساسات، یعنی به صورت یه مکانیزم دفاعی روانی احساسات انگار خاموش میشه، انگار کشته میشه یا هر چیز دیگه مشابهی و یه خلأ و محرومیت عاطفی براشون تشدید میشه، شکل میگیره. برای همین اون وقت که تو این فضا چجوری دووم بیاری و اصلا بفهمی هم چیزی بعد رخ داده یا نه خیلی نکته است، چون کارآفرینا باز یه بخش زیادی از رفتارشون شبیه این میشه که یک ویترین قشنگی دارن اما خب
پشت اون ویترین یک مخروبه ای از احساسات آسیب دیده است. من چون خودم تجربه کردم و از بیرون نگاه کردم دارم میگم. یه بخش زیادی محرومیت‌های عاطفی توی دور تشدیدی میفته و خب خیلی خیلی آسیبش هم زیاده. حالا چون به عنوان کسی که تجربهشو داشتم میتونم بگم اینو. حالا خیلی هم ممکن تجربات متفاوتی داشته باشن. و یکی دیگه از گیراش اینه که اتفاقاتی در روزمرگیت میفته که متوجه نمیشی ریشه‌شو اون موقعی که درگیر کاری. مثلا یکی از دوستای صمیمیت یهو میبینی دیگه نیست. و یا مثلا میبینی رابطه عاطفیت به یه بحرانی برمیخوره که سر در نمیاری. چرا؟ چون که خب انگار که احساسات قیچی شده دیگه و تو توی دنیای خودت غرق میشی. یعنی دنیا رو یه فانتزی برای خودت میبینی و فکر میکنی که دیگه همه چی اون اتفاقی که برای بیزنس تو انگار داره میفته انگار برای کل کره زمین مهمه. یه توی دنیای کارتونی میری و خیلی جاها هم حتی ممکنه که اخلاق هم مجبور بشی توی دورای اخلاقی قرار بگیری که هر دو سمتش اخلاقو زیر پا میذاره و اصلا نمیتونی باید چی کار کنی. این همه آسیب داره دیگه، آسیباش هم زیاده. این جدایی که این در واقع انشقاقی که بین آدم با دنیای واقعیش میفته یه جاهایی هم این شکلی میکنه در واقع زندگی و روزگار رو که اون بیرون تو مملکت هم اگر اتفاقی بیفته خیلی مهم نیست برات. من حقوق سر ما رو برسونم، حالا این وامه رو این شرکت مثلا چه میدونم بتونه بابت فلان دانش بنیان بگیره. حتی من هنوز تو زندگیم نه شرکتی نه خصوصی نه فردی تا حالا یه وام هم نصیبم نشده و در مجموع این چرخ مخرب رو ایجاد میکنه، هی هم تشدیدش میکنه و به حال باعث میشه که زندگی یه بخش زیادیش ناقص بشه دیگه. اونجا باید شما توی دوراهی تصمیم گیری قرار میگیری که ببینی میصرفه که یه چیزهایی رو مشروط به دست بیاری. یعنی بازم میدونیم ریت شکست استارتاپ ها و اینا همه رو میدونیم. در شرایط کنونی کشور هم میدونیم خب اوضاع چطوریه. بعد ببینی میصرفه که تو اون مسیر بری و تمام یک بخش مهم و بزرگ زندگی بحث عاطفی تو چه با دوستات چه با شریک زندگی چه با همه بخش‌های زندگی که به این حوزه برمیگرده خداحافظی کنی یا اینکه نه. و با این نقطه شکستت هم درست تعریف کنی دیگه، بگی تا کجا من میخوام این مسیر رو برم. میدونی یه جایی باید بگم که اوکی من این ادونچر رو انجام دادم، از اینجا بعد دیگه نیستم، یا تا این نقطه فقط باش همراهی میکنم. معمولا اینا رو نمیبینیم و میفتیم توی مثل همه آدم‌های دیگه که توی یه چیزی گیر میکنن. حالا اونی که مثلا فاوندر یا کارآفرین هر چیزی اونم توی چیزی گیر میکنه دیگه و بعد ببینید که تا کجا میخواد این مسیر رو بره، یعنی نقطه شکستش تعریف کنه برای خودش که چه زمانی اینو بره جلو. حالا برای همین من خیلی ویژگی خاصی نمیبینم تو این ماجرا، کما این که ما خیلی آدم‌های سخت‌کوشی داریم که به جایی نمیرسن برای اینکه مثلا یه سری ارتباطات رو نداره. حالا تو ایران میتونه اینجوری باشه. خارج از ایران هم اگه بخوایم در نظر بگیریم اونجا حالا نمیگیم بحث رانت و اینا به شدت اینجاست، ولی خب این ژئوپلیتیک زندگیت خیلی تاثیرگذاره دیگه. ببین تو مثلا همین که مثلا در یک خانواده‌ای باشی که بعد بتونی به یه دانشگاهی مثلا برسی که اونجا یه کامیونیتی خوب پیدا بکنی، مثل اون آدمای اولیه میمونن که مثلا بغل یه رودخونه پرآب به دنیا اومدن و تمدن اونجا شکل دادن. و یه جماعتی هم میبینی که مثلا در آفریقا یا مثلا در پاپوای گینه نو و میبینی که مثلا اینا تا 200 سال پیش هم زندگیشون با 20,000 سال پیش فرقی نمیکرد. وقتی که مثلا این عصر اکتشاف بود و خیلی از این در واقع دریانوردا رسیدن اونجا، اینا خیلی بدوی زندگی میکردن. یعنی خیلی از اینا به این که تو در چه جغرافیایی در زندگی باشی، حالا من اینو تمثیلش بخوام بدم بغل رودخونه به دنیا اومدن میشه این که مثلا تو در یک خانواده یا در یک محله یا یک دانشگاهی بر اساس جبر روزگار قرار بگیری که رودخونه‌اش پرآبه، آدم‌های موفق اونجا زیادن یا بیزنس‌های زیادی اونجا شکل میگیرن یا کامیونیتی خیلی خب قدرتمندی و همین اینا همش هست. خب و همین خیلی بحث ویژگی‌های فردی
فکر نمی‌کنم اینجا تاثیرگذار باشه. ولی خب اون چیزی که من دیدم واقعا کسی که کارآفرینی کرده باشه، کارآفرینی سالم من ندیدم واقعیتش. حالا بلا نسبت شما خب من ندیدم. سالم یعنی این که از نظر فیزیکالی یا از نظر اخلاقی؟ حتی فیزیکالی هم ما آسیب میخوریم دیگه، خیلی آسیب میخورن فیزیکالی. من که فیزیکالی مطمئنا آسیب خوردم، ولی یه تایم زیادی رو باید تو از وقت و انرژی و اینا بگذری. این تفویض کردن هم واقعا کار آسونی نیست. اونم مثلا وقتی یه استارتاپی در حال رشده، بله. تو خودت نمیدونی تو چی کار میکنی، حالا میخوای چی رو به کی تفویض کنی. دقیقاً. و این که میگن میکرو منیج نکنید و فلان، این قصه است. میدونی تو یه شرایطی قرار میگیری واقعا این که مثلا از تو رزومه که واقعا نمیفهمی کیا به پستت میخورن چی کارن، ولی واقعا یه سری آدم ها مثل شانس تو زندگی تو، یا ممکنه یه تیم ممکنه مثل شانس تو زندگی تو قرار بگیره. حالا هر چقدر هم فرمولا رو بچینیم، ما اینجوری تیم تشکیل بدیم، ما این قصه ها. برای همین انقدر فضای مبهم و گنگه، من اون فلسفه رو خیلی راحت تر بهش فکر میکنم تو زندگی ها جواب میده که خب الانم خیلی روتین شده. اون هم اینه که ببین تو لحظه میخوای چیکار کنی دیگه، تو لحظه چی لذت میبری. و حالا اینکه کارآفرینی، نمیدونم کارمندی، یا اصلا هر چیزی که هستی دیگه، خیلی نقش تعیین کننده اون لحظه نداره واقعا به نظر من. حالا تو ایران که البته ما همه کارآفرینایی هم که میشناسیم درآمدشون کارمندان خیلی وقت پایین‌تره توی بازه زمانی زیادی، و همه فکر می‌کنن که اینا دارن خیلی تو جیبشون میذارن. حالا شاید مثلا تک و توک باشن، بیزنسایی که خیلی بزرگ شدن و خب سهامداراشون هم سهامدارای عمدتاً دولتی یا خصوصی هستن، یعنی عملاً بدون اونا نمیتونن کار کنن. و یه ذره که می تو اون چند تا گل درشت بزرگو میذاری کنار، واقعا بقیه دارن خیلی سختی میکشن. و ما یه بحث دیگه هم داریم، اونم اینه که ما فری مارکت هم نداریم تو ایران. و خب متاسفم. و در عین حال اونایی هم که جست بازار آزاد میگیرن، طرفداری بازار آزاد میگیرن و مثلا این از اون شکایت میکنه، میگه تو انحصار درست کردی فلان و غیره، که داستانش خودش انحصار داشت در جریانی. به قول آقای میلتون فریدمن کلا بیزنس ها عمدتاً، نمیگه همه، میگه عمدتاً خودشون مخالف بازار آزادن، چون که تو بازار آزاد نه تحت خطرن. این توی بازار آزادی که نوکیا کله میشه. ولی شما تو ایران میبینی یه بیزنسی خیلی خیلی پر از یوزره، ولی پروداکت فاجعه است. یعنی قطع میشه، وصل میشه، یه بار سرب داغ قیف نیست، یه بار قیف از سرب داغ هست، مأمور جهنم نیست، یعنی هر بار هیچ چیزیش با هم جوردن. ولی بیزنس خیلی قویه. و اینکه خب تو اگه بخوای با اون بیزنس رقابت بکنی، اینوستورش کجا بود؟ مثلا 4 تا اینوستور هم که باشه فراری میدن، میگن شما نفوذید و غیره. اون اینوستورهای خودشون هم که میگن تو با تاش بیزنس رو بدی به ما، و اصلا چه کاریه، میرن رو همونی که هست پول میذارن، اصلا کیفیت هم نداره، مهم نیست. برای همین کلا این بیزنس های گل درشت ما هم خیلی مثل بقیه دنیا خیلی به بازار آزاد اعتقاد ندارن. و این خودش باعث میشه که بیزنس کوچیک‌تر نتونن رشد بکنن. این اتفاقاتی که حداقل تو خارج از ایران می‌بینی، این مثلا گوگل واقعا برای ما تو حوزه کامپیوتر، تو حوزه فضای اینترنت و تکنولوژی خدا محسوب میشد دیگه، ولی خب الان می‌بینی که اوپن ای آی اومده و اصلا در واقع خیلی تهدید جدیه براش. بله. خب ولی این چیزا رو ما تو ایران نمی‌بینیم دیگه. اون بازیگرای درشتی که چند سال قبل بودن هنوزم همونا، و هنوزم مثلا همه بیزنس تبلیغاتی ها باید اونا راضی نگه دارن که اینا بیان اینجا مثلا تبلیغ بدن. یعنی بازار آزاد ما نداریم. حتی تو بخش خصوصی که ادعا می‌کنیم خصوصی هم چیزی به نام بازار آزاد وجود نداره. یه سقف شیشه‌ای داریم دیگه. آره، و میگم برای همین شما تو ایران دیگه خیلی باید حالت بد باشه که کارآفرینی بکنی. ببین حالا من به عنوان تجربه شخصی میگم دیگه، اون موقع که اوایل لایو بود، پخش زنده بود، توی مثلا اینستاگرام آورده بود، داخل ایران هم مثلا یکی دو تا بیزنس من خب حوزه استریمینگ کار میکنم، اونا هم داشتن می آوردن، ما هم همزمان داشتیم همونو لانچ کرده بودیم. مثلا خیلی به راحتی ما فیلتر شدیم. به راحتی مثلا تقصیر خودتون بود. خب وقتی ما نبود، میدونی. و
دوست نداشتن و خب دادن به یه خودی هم خوب پول در آورد ازش، رفت اون و خیلی با ژست این که برای کشور و نظام و انقلاب خیلی انرژی میذاره، رفت ترکیه خونه‌ش رو خرید که پاسپورت اون ورش هم داشته باشه، هواپسشو در بره. و چی شد؟ مثلا یه بخش بزرگی از زندگی من خب عقب افتاد دیگه. میتونست یه سود خیلی عظیمی واسه من داشته باشه، اونم که مثلا 7-8 سال پیش و مسیر زندگی رو عوض کنه. و حالا تو همین بحث استارتاپی که انقدر المان‌ها زیادن و شانس هم خیلی دخیله، به هر حال یک تایم خیلی طلایی بود که هم تایم تو مارکت ایدئال بود، هم محصول تو 3 هفته همزمان مثلا 40 خورده هزار نفر همزمان استریمو با هم میدیدن. خب عدد واقعا بزرگی بود واسه 7-8 سال پیش. الان ولی تو همین پخش زنده 2 تا بازیگر داریم و خب فیکس شده دیگه، فیکس شده خودی باید باشی تا بگیری. مثلا همین من الان دیگه خیلی تو اون فضا نیستم دیگه، تو خواهم تو ایران همچین کاری بکنم. واگذار کردم به اون 40-45 سالگی که اوریج جهانیشه. تا اون موقع سعی میکنم که جوری زندگی کنم که هر لحظه دارم لذتشو میبرم دیگه، لذت رو تعویق نمیخوام بندازم. و حالا خیلی مفصل و خیلی قصه وار برات داستان تعریف کردم، ولی خلاصش بخوام در یه پاراگراف بگم، نه من نه خیلی فکر میکنم که آدم ها مهارت نرم خاصی باید برن یاد بگیرن و دوره ببینن، و نه مسیر خیلی خاص و شفافی براش وجود داره، و نه الزاما با یاد گرفتن اونا کارآفرین میشی، و نه حتی اگه کارآفرین باشی اونا رو میتونی یاد بگیری. خیلی قضیه برمیگرده به اون مسیر زندگیه. و اون چیزی که من از مسیر زندگی فهمیدم این بود که پکیج فشرده همه این داده ها که روی مغز بنشینه توی یه سری چیزهای اولیه‌ای هست که ما خیلیشون توجه نمی‌کنیم، مثل رمان، به خصوص رمان‌های کلاسیک، فیلم‌های فاخری که وجود داره، فیلم سینمایی خیلی بی‌نظیری که وجود داره، و اینکه سعی کنی حس کنی اون فیلمو. چون تو توی یه فیلم یا یک رمان خیلی فاخر پکیج همه چی از تفکر انتقادی، تصمیم گیری، عاشق شدن، شکست عشقی خوردن، یه بیزنسی انجام دادن، شکست خوردن توش، یهو بگیرن تبعیدت کنن مثلا تو سیبری گرفته، همه چی رو تو میبینی و اون لحظات تو تازه مذاکره همه رو داری فشرده میگیری. و خب ما تو دنیایی که اینقدر حجم داده ها زیاده، هرچی بتونیم از اون ناخودآگاهمون که بخش عادت ها و احساسات و اینا، اونو بتونیم تربیتش بکنیم، بیشتر چیزی گیرمون میاد تا اینکه بخوایم از اون بخش منطقی مغزمون وارد بشیم، چیزی یاد بگیریم. و من فکر کنم که کلا جای هنر و ادبیات تحت هر شرایطی تو زندگی ماها خیلی خالیه و فکر کنم اونه که در نهایت میتونه تو رو نجات بده از اینکه اون ناملایمت‌های احساسی و روانی که توی بحث پروسه کارآفرینی و حالا بیزنس باش برمیخوری بتونه بعد نرم کنه، بتونه تو رو بده یه چیزی، یه جهشی بهت بده. یه نکته خیلی خوبی که گفتی، اتفاقا برگشتم داشتم مرور میکردم تجربیات خودمو، داشتم چیز میکردم. ما یه زمانی این مانی هیست بود که اومده بود و خیلی چیز شد، من خب فکر کنم جز اولینا بودم که نگاش میکردم. جالب بود دقیقاً اتفاقاتی که اون پروفسور رقم میزد و فلان اینا، من دقیقاً میومدم فرداش رو بیزنس خودم اجراش میکردم، یعنی ناخودآگاه ها. مثلا اینجا الان مثلا پروفسور رو چیکار میکردیم مثلا، اینایی که داریم میگه اتفاقا خیلی جالبه. ولی مثلا من شب مثلا میشه 1-2 ساعت 3 ساعت فیلم نگاه میکنم، سریال نگاه میکنم، احساس میکنم دارم ویست آف تایم داره، زمانم داره هدر میره. ولی اینجوری که الان گفتی دارم میبینم نه واقعا انگار تاثیر داره. یعنی من که حالا زیاد کتابخون نیستم یا رمانخون نیستم، ولی هی دارم این برابر مثلا این چیزا رو دارم، هم در عمل و مهارت‌ها رو کسب کردیم، هم به قول شما تو مسیر کارآفرینی انقدر سختی داره، چیزی داره، اصلا تایم نداری که تو بری یاد بگیری، تو همون زمان تو باید تصمیم بگیری، همون موقع باید یه کاری بکنی. ولی فکر کنم این چیزایی که جدا هنر و چیزی که گفتی اتفاقا خیلی کار میکنه. فکر مثلا درست کلی چیز کردی، گفتی آقا اینجا فایده نداره بیزنس کردن، اینا درست میگی، من نمیگم بد میگی، ولی حالا این که
تو ایران با بیزنس نکنی ولی از این شرایط استفاده کنی که بتونی یه بیزنسی داشته باشی که به هر حال اینترنشنال باشه، شاید بتونه کمک کنه. درسته؟ ببین فیلم راشو ببین حتما. دو تا راننده فرمول 1 خیلی هم فیلم این بر اساس واقعیت ساخته شده. خودمون آقای نیکی لاودا هم که زنده بود گفتش که خیلی دقیق در آوردید، یعنی قشنگ این خودشو اون کی در آورد. یه صحنه ای داره که آقای نیکی لاودا خیلی به محاسبه و خشک و منطقی بودن معروف بود و خب بعداً هم خیلی جام گرفت، ولی تو این قسمت این رقابتی که با جیمز هانت داره شکست میخوره نهایتاً. یه جایی هست بارندگی میشه توی پیست، این میاد همه رو جمع میکنه، خب رتبه 1 بوده توی رنکینگ و امتیاز زیادی هم از بقیه جلو بود و همه میگه آقا توی این پیست رانندگی کردن حماقت. همه گفتن نه چون تو جلویی میگی ما اینو کنسل کنیم، ما میخوایم که اتفاقا تو مثلا شکست بخوری امتیازمون بهت برسه و همه این داستانایی که مثلا کلکلایی که دارن. میگه آقا من اینو در نظر میگیرم که برای هر دور مسابقه 20% ریسک برمی‌دارم، 20 بشه 21% واردش نمیشم. این روی این اصلش پا گذاشت و یه حادثه‌ای براش رخ میده، مثلا در حد مثلا 1 دقیقه تو دمای 800 درجه مثلا گیر میکنه و ماشین دچار نقص فنی میشه و انفجار رخ میده و نصف صورتش میسوزه و پوست درون پاش به کلهش میونه، کلا قیافش و ریختش همه چیش به هم میخوره و نهایتاً هم دوم میشه تو مسابقات. یعنی یه مثلا مدت طولانی هم مسابقات دور بوده، تلویزیون جلوش روشن بوده، رقیبش میبرده امتیازشو نزدیک میکرده، این هی با این فکر بوده که دور آخر برسه و مثلا فکرم رتبه 3 یا 4 هم میشد، دور آخر بازم قهرمان میشد. این تو این انقدر امتیازش جلو که دوباره با روز آخر دوباره بارندگی میشه. این خب یاد همسرش میفته که چقدر تو این مسیر چیز بوده و نگران بوده، یهو میزنه کنار و میکشه کنار بازی‌ها و اون رقیبش قهرمان میشه. چیزی که میخواستم از این نتیجه بگیرم اینه که ببین تو باید بگی که چند درصد من شانس دارم در ایران یک بیزنسی رو موفق کنم، خب و چقدر من باش هزینه میدم. این یه آستانه ای داره، اگه این آستانه رد شد واقعا دلیل نداره تو ایران بیزنسی راه بندازی صرفا واسه اینکه کارآفرین باشی یا احتمال اینو بدی که یه درآمد زیادی کسب میکنی، یک موقعیت به یه چیز خاصی میرسی. جدا از اینکه کارآفرین شدن هم اگه به اون حجم از درآمد نرسی، اون وقت واسه مهاجرت کردن اونایی که اتفاقا کارمند بودن راحت‌تر از تو میرن، چون تو یه پکیجی از چیزها رو یاد گرفتی به عمق کم در حجم زیاد در وسعت بالا. دقیقاً. ولی خب بقیه تخصصی و خیلی عمیق‌ترن و خیلی راحت مهاجرت میکنن. اصلا میبینی 10 سال دیگه همون آدم تو اون کشوری که مهاجرت کرده کارآفرینی هم میکنه، ولی اینجا تو میبینی که توی گرفتاری عظیمی میفتی. میخوام بگم که مثل اون رانندگی تو اون جاده است دیگه، انقدر بارندگی زیاده، اوکی شما برید مسابقه برید قهرمان هم بشید، من نمیام، بالای 20% ریسک جانی داره برای من. خب اینجا هم همینه، تو با مارکت نمی جنگی. اینجا تو نشستی و 1 نفر 2 نفر یا یک کارتلی برای یه مملکت تصمیم گیری میکنن و تو کلاپس میکنی، میدونی، و تو عملاً یه تفنگ سرپر دادی دست یه آدمای دیگه‌ای که نمیتونی نقدشون کنی، نمیتونی عوضشون کنی، نمیتونی بهشون تو بگی، هیچ کاری نمیتونی بکنی. یه تفنگ سرپر دادی دست اونا، بعد داری هم میری، اینم هر از گاهی یه شلیکی میکنه بهت. خب این چه فایده داره؟ خب که چی؟ تو این همه انرژی بذاری یه چیز محصولی آماده کنی، یا خودشون میان کلت میکنن، یا یه کری واسه ابرقدرت‌های دنیا میخونن، تو کله میشی، این وسط دست و پات له میشه و تهش هم نقطه شکستی هم ندارن. میگن اوکی کشته شدی، شهید شدی، میری بهشت، بیزنست خورد زمین، اشکال نداره، آرمان این شکلی نشد زندگی که. میدونی تو چی تو این زندگی میخوای در بیاری؟ یا برو یا بپذیر این اون کسی که در آفریقا به دنیا اومده و مثلا گشنه است، تو هم در ایران به دنیا اومدی نمیتونی کارآفرین شی، اون گشنه هم نمیتونه بشه، تو هم تو یه لول، پس یه تخصصی یاد بگی که بری. اگه هم خیلی شجاعی بمان و پس بگیر، میدونی.
ولی نمیتونی چطور سواری دولا نداره دیگه. برای همین من خودم به شخص دیگه انتخابم فعلا این بود که در ایران بیزنس این شکلی نکنم. اینجا بیزنسش مناسب کارهای دیگه است، مثلا زمین بخری بفروشی، طلا بخری بفروشی، بله. سواری رو بورس بگیری، اوکی بیزنس با هوشتو اینجا ببر، به کار ببر، میدونی راه دیگه که نداری که، میدونی راهش همینه. و شرایط که مهیاتر شد یهو میبینی که بدون 1000 تا از این سافت اسکیلایی که حالا ما بگردیم دنبالش پیدا کنیم که بخوایم روی این بندبازی بکنیم، با مینیمومش تو تمام سافت اسکیلا رو حجم زیادشون با پول جبران کنی. تو به جای این که بچلونی شرکت رو با 5 نفر جای 25 نفر اداره کنی، این دوست کار منابع انسانی هم جنس شبیه گاوداری هلند دیگه. اونجا آهنگ پخش میکنن که گاوا بیشتر شیر بدن، حالا اینجا تو تولدا رو میگیری، نمیدونم کادو میدی، حالا مثلا یه پلی استیشن میذاری اونجا واسه این گاوا بیشتر شیر بده دیگه، ای بیل بزنی از این کارا بکنی که بعدن خود حالت خود به هم بخوره. خب اصلا نیاز نیست. بقیه دنیا چیکار میکنن؟ پول میذاری وسط، به جایی که 5 نفر کار 25 نفر رو بکنن 25 نفر استخدام میکنی. تو فکر میکنی که تو مارکت باید چیکار کنی، تو رقابت، میدونی، و به جای اینکه بخوای وارونه واسه خودت ملق بزنی. و خب این چه دست آوردی؟ مگه زندگی چی داره اصلا که تو بخوای اینقدر باش کشتی بگیری؟ من کشتی گرفتم و من تیمی رو میچرخوندم که مثلا اون تعداد اندازه مثلا 3 برابر داشتن خروجی میدادن، اینجوری کن، پیچ اینجا رو صفر کن، اونجا این کارو بکن. خب تا کجا، میدونی؟ بعد تو اصلا دیگه فقط یاد گرفتی که تیمتو منیپولیت کنی. آقا تو باید مارکت رو شکست بدی، تو باید یه خلاقیتی بیاری رو بیزنست که مارکت بگیری. بله. نه که هی هزینه رو فشار بده. این که نشد بیزنس که دیگه. مثلا یه دلار از 500 میشه 19,000 تومان، همه میگن آقا ما رو زیاد کن. خب چیکار کنی؟ اصلا کی پول داره بخواد به این بیزینس بده؟ بعد همه نگاهشون اینه که خب تو داری معادل دلاری مثلا 100 دلار حقوق میدی. خب اصلا نیست پول. کل مملکت از 1390 تا امروز رشد اقتصادیش مجموعش 0 بوده، جمعیت زیاد شد، تورم هم بوده، یعنی یه جماعتی همه با هم فقیر شدن. حالا این وسط خیلیا که فوششو میخورن اونایی هستن که مثلا کارآفرینی کردن تو بخش خصوصی، یه غلطی کردن. آره. بعد حالا بدبختی چیه؟ باید مالیات بدن. مالیات چی بدن؟ مالیات بدن که تو دوباره فیلتر بشی، مثلا فیلترینگ رو دور بزنی، پول میدی که فیلتر کنن بیزنس ها نتونی دسترسی پیدا کنی، پول بدی که مثلا تامین اجتماعی اینجا خرخرت رو بگیره، پول بدی که مثلا پس فردا اینا جوری حکمرانی کنن که نصف نیروهای تو برن. آقا من مالیات چی دارم میدم؟ من مالیات دارم میدم که کارمندم مهاجرت کنه، من مالیات دارم میدم که این امیدوار باشه بمونه. پس این چه پوله؟ این چه سرقتیه که داره رخ میده؟ داره باج میدی. آره اصلا باج هم نیست، یعنی سرقته. این اسمش سرقت، کاملا سرقته. دقیقاً ما سال 1400 منفی بودیم، بعد مالیات برام 400 میلیون با بریده. آقا منفی بودیم، چی میگی تو؟ یعنی چه جوری تو رو چی مالیات دادی؟ اصلا مثبت هم باشی، اصلا اصلا این مالیات سرقت. خب میگم مالیات الان دارم دیگه منفی بودی، وقتی شما داری اظهار کردی منفی بودی، وقتی میاد 400 میلیون میبنده، یعنی دیگه ببین تا اوج هر سالم میاد روش، یعنی توجه هم نمیکنن. آقا تعطیل 1400 کشور رو به چیز دادی که بعد ما حالا بدبختی باید بکشیم، به زور زنده بمونیم، بعد حالا بیایم و من کلا خودم که طرفداران اگزیتم بین کسایی که با من صحبت میکنن. نمیشه اگزیت کرد. هر روشی که بتونه، یعنی اصلا باید کمین کنه که شده از کل سهامش X درصدش رو اگزیت کنه، پولشو بگیره. یعنی من خیلی طرفدار اینم. هر کسی هم با من صحبت میکنه میگم ببین میتونی از کل سهامت یه بخشیشو بفروشی اگزیت کنی، سهام مثلا کنترلی میفته دست یکی دیگه بیفت، اصلا ول کن اینا. تو توی 30 سالگی 40 سالگی 20 سالگی با 1/10 پولی که الان نقد بگیری بیشتر میتونی زندگی کنی و رشد کنی و بعداً فرصت ایجاد بکنی تا با 10 برابر اون پول تو 50 سالگی 60 سالگی. دیگه دیر شد. آره دیگه دیره. یعنی 10 میلیارد هم صدها میلیارد هم تو سود بکنی، تو دیگه اون پوله نمیتونی مثلا کوهنوردی خاصی بکنی، مسافرت خوبی بری، مثلا کوله گردی بکنی، مثلا
دیگه خبری نیست، میدونی؟ درست میگی. یا مثلا چه میدونم بچه داری بکنی دیگه، مثلا تو تا اون سن مثلا بچه تو احتمالاً کم دیدی، یا مثلا تایم زیادی که میتونستی تو اون زمانی که شیرین بوده باش بازی بکنی. خب این بزرگ شده بعد میگه مثلا بابام یا مامانم اصلا بالا سرم نبود، این همش درگیر کار، هزار تا توف و لعنت هم واسه خود بگیره و یه تیکه‌شو خوب اگزییت کن دیگه. اصلا تو به 100% سهام تو قیمت میذاری عدد X، ولی 10%شو با قیمت 1/10 باید بفروشی. یعنی مثلا اون 10%شو مثلا میخوای بفروشی مثلا چه میدونم 10 میلیارد تومان قیمت بیزنسیشه، تو اون 10% 1 میلیارد هم بفروشید برد کرد. میدونی؟ میفهم. تو این شرایطا یه زمان است تو آمریکایی نمیدونم توی کشور درست حسابی، نه میفهم و خب اونجا میدونی چی کار میکنی، ولی اینجا من طرفدار اگزیتم نکنی با لگد اگزیتت میکنن، با لگد هم اگزیتت نکنن با تصمیماتشون اگزیتت میکنن. این الان همه نشستن که قدرت از غرب به شرق بره، چین بشه آقای دنیا که بیاد بیشتر از ما بدوشه، مثلا روسیه اونجا گردن ناتو و آمریکا رو مثلا تو قصه تو توهم ما داریم زندگی میکنیم. خب تو وقتی که جهت رودخونه رو برعکس داری میبینی، خب ما اون شناگرها و ماهی‌ها این هست که جهت برعکس رو بریم، خب چه کاریه؟ بله انصراف بده بیرون. درست میگی. وگرنه که مثلا میخوام بگم که کلا توی ایران من خیلی بحث این که چه سافت اسکیلی و اینا واسه کارآفرینی و اینا داشته باشیم اینا خیلی مهم نیست. مهمه ولی خیلی مهم نیست. پس یکم در موردش صحبت میکنیم تو بخش دوم. مرسی. خیلی دارک شد ولی به نظرم باید فکر کنیم به صحبت‌های آرمین همیشه از جهت بسیار متفاوتی نگاه میکنه و درست هم میگه، یعنی که ما امروزمون رو باید فکر بکنیم و خیلی مهمه، لحظه ها دارن میگذرن و به هر حال ما باید قدرشون رو بدونیم. مرسی. فعلا بریم یه استراحت بکنیم برگردیم. امیدوارم که بخش اول به درتون خورده باشه. فقط بحث این که واقعا صحبت از ناامیدی و اینا نیست، یعنی بحث این که واقعیت رو دونید و با علم به این واقعیت وارد یک مسیری بشید. اگه میخواید کارآفرینی کنید به قول آرمین شرایط تو ایران اینه باید قبولش کنی، اگه نه از همین الان فکر کن که بیزنس بین‌المللی اصلا خارج از ایران یا اصلا یه سگمنت ایران رو در نظر بگیر ولی متمرکز یا مثلا به صورت مرکزی اینجا بهش نگاه نکنی. مثلا اشتباهی که ما کردیم خیلی جالب باید بگم الان در ادامه همین داستانی که ما سال خب میدونی این سمینار تقریبا از 92 بوده، اصلا 97 یه ایده پلتفرمیش شکل گرفت که آدم مثلا مثل آقای جنت خواب بخواد بیاد توی سمینار وبینار برگزار کنه، آدما بیان صحبت کنن. ولی چرا مثلا جنت خواب از این سمینار دیگه استفاده نمیکنه؟ چرا؟ به خاطر اینکه جنت خواب خودش یوزر داره ولی ما این سمینار یوزر میدیم به آدم، اونی که یوزر میخواد میاد از این سمینار استفاده کنه. و با این کانسپت ما اصلا 97 شروع کردیم و خدا شکر رشد خوبی هم داشتیم. و خب نمیگیم که کرونا کمک کرد، کرونا خیلی خوب کرد، انگار یه جامپ بزرگی داشتیم و تو همه شاخص رو در برابر رشد کردیم و الان هم همچنان داریم همون ادامه میدیم و خیلی هم خوبه. ولی جالب برام میگم این جبر جغرافی که میگی دو تا چیز منو اصلا اذیت کرد. شماره یکی که ما سال 2019 یعنی ما نهایت پولی که تونستیم بگیریم تا اینجا حدود 1 میلیارد تومان بود، ولی هیچ بیزینسی هم تو خارج از کشور شبیه ما با این کانسپت نبود. آقا زوم بود، ایکس بود، ایگرگ بود، ولی اونا نرم افزار بودن. ما کانسپت ما یه پلتفرم آدما بیان ایونت بذارن و یوزر بگیرن و داستان شکل. و دقیقا سال 2019 یک استارتاپی اومد انگلیسی، دقیقا همین تو 1.5 سال 2 سال یعنی 6 ماه قبل از کرونا شروع کرد، با کرونا رشد کرد فلان. سال بعدش شد یونیکورن و ما اینجا بودیم هیچ 8 گرو 9 و مثلا ایونت برایت اومد مثلا تمرکزش رو آنلاین زیاد کرد و مثلا این شکلی دیگه مثلا اون بازارش اون شکلی شد.
یعنی من میگم هر جای دیگه بجز اینجا بودم، تو بورکینافاسو هم بودم شاید مثلا اتفاق، ولی نمیگم بد بوده، ولی برای تجربه کردی ولی چیز هر جای کاربری میتونست با مسترکارد از تو خرید بکنه کافی بود. خب خدا خیر بده. یعنی دقیقاً ما الان مشکلی که الان داریم آقا پیپل لعنتی واسه باشه، مثلا اگه همون مسترکارد پیپل هم که بازی داره تو مثلا ایرانی 1000 تا فلان یعنی و اصلا یه سری داستان شکلی. و نکته جالب و چیزی که گفتیم من میخوام به خودم مثلا تجربهش کردم میخوام به بچه‌ها بگم اینه که همون که گفتی آقا یه کارآفرینی شدی که همه چیزو بلدی ولی اون عمق نداری، یعنی فیلد مشخصی نداری. مثلا من الان ارمنستان که رفته بودم همین مشکل رو داشتم، یعنی که میخواستم مثلا توی بازی برم دنبال کار، نتونستم کار مشخصی پیدا کنم، واقعا نمیدونستم دنبال چی باید بگردم، میدونی؟ یعنی آدم یه زمانی میدونه آقا مثلا مارکتینگ کار میکنه و بره دنبال مارکتینگ، مثلا فلان کار، من هم مارکتینگ بلدم، هم پروداکت بلدم، هم فنی چیز بلدم فلان، ولی نمیدونم کدومو ببرم. ولی بیاد مثلا مصاحبه عمیقا با من بکنه کم میارم. میدونی چی میگم؟ و این حالا خوبی و بدی هم داره. یعنی مثلا اون ور کارآفرین تو آمریکا تو اکوسیستم‌های شکل گرفته اینا ارزش قرب و اینا فلان ارزش داره، به هر حال آدم حساب میکنه. ولی اینجا نمیدونم چی بگفت، ولی به نظرم این نکاتی که ما داریم شما با علم به این داستان بتونید ببینید و مسیر خودتون انتخاب کنید. ما نمیگیم عملا این کار نکنید، ولی میگم آقا در ایران اینجوریه، در جای دیگه شاید اینجوری نباشه و بعد بریم ببینیم چه شکلی. خب برگردیم به اون مهارت‌ها. یه سری مهارت‌ها به نظر من مهمه. میخوام تو به من بگی، مثلا تو این خودت گفتی که یه نقطه شکست برای خودمون در نظر بگیریم. یه مفهومی داریم به نام تاب‌آوری. این در مقابل اونه یا نه یعنی اونو فالو میکنه؟ چه جوریه؟ ببین تو مفهوم تاب‌آوری بگو اصلا چیه؟ ببین تاب‌آوری یه مقداری من خیلی براش پوینتی نمیبینم. تاب‌آوری یعنی تاب‌آوری در چه شرایطی، برای چی؟ خب تو مثلا انتظار نداری که یه ماهی تو کویر تاب‌آوری داشته باشه دیگه، یعنی تا یه جایی معنی داره. تو آب باید باشی، حالا اونجا کوسه میاد، نمیدونم مرجانا کم میشن، نمیدونم تعادل اکسیژن به هم میخوره، اکسیژن محلول تو آب به هم میخوره، هر چیز دیگه، حالا اونجا یه تاب‌آوری معنایی داره. تو خشکی که دیگه ماهی که تاب‌آوری نداره که. برای همین من فکر میکنم که ما برای اینکه بخوایم تاب‌آوری رو یاد بگیریم اول باید ببینیم تو محیطی که داریم کار میکنیم با پلنی که داریم چه المان ها و چه ویژگی هایی باید محیط داشته باشه، بیزنس ما داشته باشه که تاب‌آوری روش معنی داشته باشه دیگه. ببین مثلا برای همون بیزنس خودت که میتونستی جای اون استارتاپ انگلیسیه باشی، تاب‌آوری برای تو اینجا به این معنیه که یه پولی در بیاری که هیچ وقت اون جهش‌های گنده‌ای که بخوای بکنی و نداشته باشه دیگه. میشه تو ایران تهش اینه. تو هر چقدر تاب‌آوری داشته باشی میشه اینقدر. چرا؟ چون کل کشور کوتوله شده، نمیتونه رشد کنه. برای همین من مثلا تاب‌آوری بی‌معنیه. خب یعنی تاب‌آوری اینجا من اسمشو میذارم حماقت. بله. تا جایی که در جای اشتباه حماقت، تا جایی که نمیدونی، از جایی بعد که میدونی اسمش حماقته. تا جایی که نمیدونی خب تاب‌آوری داری، حالا چند سال هزینه میکنی، انرژی میذاری، سه چیزا هم یاد میگیری، ولی یه جایی بعد دیگه میفهمی دیگه این ماهی تو خشکی دووم نمیاره دیگه، اونجا بعد اسمش حماقت، اسمش تاب‌آوری نیست. برای همین من نظرم اینه. ببین در شرایطی که یک کشوری 10 دهه رشد اقتصادیش صفره و تورم داره و دنیا هم قطعه و داره با یه شیب سنگینی از دنیا عقب میفته، اینجا اساساً چیزی به جز دلالی جواب نمیده. خب یعنی تو با خلاقیت چیزی گیرت نمیاد. شما یک ثانیه فکر کن، خیلی هم میگن که مثلا این بیزنس های گنده‌ای که الان تو ایران هستن تو این فاز استارتاپی، اینا اگر تحریم ها برداشته بشه هیچ نمونه، چیزی ازشون میمونه؟ آیا؟ من فکر نمی کنم. ببین من فکر نمی کنم. دقیقاً یه کپی مشابهی، یه نمونه مشابهی از خودروسازی ما هن دیگه. تحریم ها رو وردارن،
خودروسازی ما دیگه فقط آفتاب لگن تولید کنه، این چیز دیگه ای نمیتونه تولید کنه. گپ تکنولوژی، بهینگی قیمت تکنولوژی به هزینهش، این گپ اینقدر زیاد شده، این توی تکنولوژی خیلی خیلی ارزان‌تر یا بقیه دارن با کیفیت بسیار بالاتر یا بسیار ارزون دارن تولید میکنن و تو محو میشی، چیزی ازت نمیمونه. برای همین من فکر میکنم که تو این شرایط تاب‌آوری اساسا معنی نداره. یعنی چرا میتونی بگی که من هدفم پول در آوردنه، پس من یه استارتاپی راه میندازم در این شرایط تحریم پولی در میارم، ممکنه موفق باشی ولی خب از اون ور کوسه های خصولتی و دولتی و حکومتی هم وجود دارن که میتونن همون بازار رو بگیرن دستشون، مثلا همین انحصاری که روی پخش خانگی فیلم و سریال و اینا بود. میگی خب اوکی من که میدونستم تهش اینه 2-3 سال میخوام پول خوب در بیارم، اوکی من میگم تو همون 2-3 سال مثلا تو کار ساخت و ساز زمین و اینا میفتادم خیلی بیشتر پول در می آوردی و کارهای این چنینی. یا مثلا الان بیزنس‌هایی هستن که تو میری اونجا ثبت نام میکنی که مثلا دلار با 10-15-20% گرونتر رو به تو یه مسترکارت مثلا مجازی بده. اصلا و میدونی چقدر بیشتر از همه بیزنس‌های دیگه پول در میارن دیگه. خب ترنوور بالا، ترنوور بسیار بالا، بسیار بالا. و اگه تو هم واردش بشی یه جوری میبندن، کلت میکنن چون بیزنس پس اصلا دیگه معنی نداره که تو اینجا داری میدویی که مالیات بدی که خرجی بشه که تو نمیتونی روش جواب کسی جوابگوی تو نیست، نمیتونی جواب بگیری بابتش، که چی که همه اونا هزینه بشه که به امید خدا قدرت از غرب به شرق بره و آمریکا افول کنه و اسرائیل نابود بشه و همین داستانا که دیگه حفظی. و تازه وچه وحشتناکترش اینه که یک بدعت‌هایی هم حتی در دین، یعنی با فرمول دین هم بری توش وارد بشی، بدعت‌هایی هم گذاشتند که برخلاف اون کذب الوقاتون که حدیث معروفیه وقت هم تعیین کردن، میگن ما الان نزدیک به ظهوریم و اصلا همش بر اساس یک فانتزی هایی که خودشون دارن برای خودشون اینجوری نقطه شکستن. تو این فضا اصلا تاب‌آوری معنی نداره. تو این فضا تو باید سپر رو بندازی زودتر تموم شه. یعنی ماشینی که داره با سرعت میره تو دره باید بذاری با کله بخوره زودتر، هر چی زودتر با کله بخوره. تو زمان خریدی، تو که نمیتونی هزینه رو کم بکنی، حداقل زمان برات صرفه جوییشه. میدونی؟ این خودش یه چیزه. برای همین من میخوام بگم که تو یه فضای این شکلی باید ببینی که اون تاب‌آوری معنی داره یا نداره. از نظر من معنی نداره، مگر اینکه هدفت پول در آوردن فقط. این کلا بحث کارآفرینی توی ترم بین‌المللیش اینه که تو یک چیزی رو خلق میکنی که وجود نداشته، یک خدمتی یا سرویسی رو خلق میکنی که وجود نداشته، خب، و اسکیل میشه تو ابعاد بالا. بقیه بیزینسن. وقتی اسکیل تو ابعاد بالا نمیشن، اسم خودشون میذارن کارآفرین، بیزینسن. مثلا حالا با این فرض تو یا میخوای کارآفرینی کنی، یه چیزی رو خلق کنی، یک خدمتی که وجود نداشته تخیل کنی بیاری وسط، مثل گوشی هوشمند که اپل آورد، یا مثل آمازون که یک چیزی که وجود نداشت رو خلق کرد و هزار تا داستانه، یعنی مثاله مشابهی خود، مثل اوبر که اومد و یه مثلا چه میدونم برهم زد بازار و نظم زندگی رو با یک سرویس جدیدی. بله. یا تو دنبال اینی کاری از جنس خلق انجام، یا دنبال پول در آوردنی. وقتی یه چیز خلق میکنی پول هم باش در میاد، ولی اگه هدفت پول در آوردنه لازم نیست دست و پای اضافه بزنی. آره هدفت باید تو میخوای پول در بیاری، میگی خب من میرم یه بیزنسی درست میکنم که پرداخت‌های دلاری مردم رو انجام بدم، 10% بزنم تو جیبم، پول در میاری. کار بقیه خلق و دارم راه انداختی، ولی کار خلاقانه، کار انترپرنورشیپی انجام ندادی. خب بنابراین اگه هدفت ما پول در آوردن باشه، بله توی کشوری که فشله شما میتونید هر سولاخ سنبش بالاخره یه راه پول در آوردنی پیدا کنید. اسمش کارآفرینی نیست، بیزینسه. یه پولی میذاری، یه سری لینک و روابط رو میخری، یه سری سولاخ سنبه رو پیدا میکنی
پول همین. حالا مثلا این سرویس مثلا ایکس فیلتر شده، من مشابه داخلیشو سریع میارم، حالا تا که حالا ما تحریمی ازش پول در میارم. تو کارآفرینی نکردی، تو بیزنس کردی. اوکی، من میگم اون حجم از پولی که گذاشتی رو باید با بازارهای موازیش بسنجی. بگی من این هزینه‌ای که مثلا روی این سرویس فیلتر شده مشابه داخلیشم راه میندازم، اگه تو کار ساخت و ساز و فلان نبودم چقدر در می آوردم. اگه اون بیشتر داره، عدد بیشتری داره بهت میده، عقل بیزنسی میگه به سراغ اون. اگه این داره بهت بیشتر میده، باید ریسکشو بسنجی. تو میری مثلا چه میدونم یه ساخت و سازی میکنی با یه سود حاشیه سود مطمئنی که بالا پایینم نمیشه و روش هم میتونی بری هی وام بگیری، رو سنده وام رو وام بگیری. اونم تو شرایطی که تورم 50-60% حداقل، سود بانک هم 20-25%، هر وامی هم که تو بتونی رو اون سنده بگیری انگار 20-30% هم داری کمکی بلاعوض میگیری. خب درسته؟ آره درسته. پس تو اینجا داری با ریسک کمتری پول در میاری دیگه. برای همین من در ایران چیزی به نام کارآفرینی رو خیلی نمیفهمم. اونم تو به خصوص حوزه تکنولوژی ها. حالا خیلی هستن مثلا یه محصولات پتروشیمی یا چیز اونجوری درست میکنن، خب اون اصلا زمین بازیش چیز دیگه است، فضاش یه فضای دیگه است. ولی تو این فضا من دیجیتال یعنی ارتباط با دنیا وقتی وجود نداره، خب دیگه نمیتونی اسکیل کنی دیگه. اسکیل هم نکنی یعنی اصلا ول معطلی دیگه. دقیقاً. تو ایده خوبو داری، کار انجام دادی، نمیتونی اسکیل کنی. دست شما درد نکنه. کاملا درست میگی. این شد تاباوری. برای من خیلی فعلا تاباوری رو در ایران نمیفهم. اگر بیزنسی واقعا هست که حس میکنه که داره تاباوری انجام میده و نمیتونه اسکیل کنه خودشو، عمرشو داره تلف میکنه. دقیقاً درست میگی. حق با تو. خب آقا بحث تفکر انتقادی چیه اصلا؟ ببین چه دردی میخوره، به کجای داستانمون میاد الان؟ ببین تفکر انتقادی، حالا دوره‌ای هم براش برگزار کردم. من می‌خواستم ببینم که چیه. این تفکر انتقادی چیه؟ حالا یعنی تو با هر پدیده‌ای که مواجه میشی ابتدا به ساکن به نقد بکشیش. چرا؟ اینکه بتونی ولیو بذاری روش، ارزش گذاری کنی. ببین بذار جایگاه تفکر انتقادی هم بهت بگم کجاست دیگه. تو یه زمانی هست یه چیزی رو تخیل میکنی به عنوان یه راه حل، یه ایده، یا با یه موقعیت جدیدی مواجه میشی، مثلا یک مشکل، یک دورایی تصمیم گیری، و برای حل اون مسئله نیاز داری که یا یک راه حل خلاقانه‌ای بیاری وسط که وجود نداره، یا با داده های کنونی و موجود بیایی براش راه حل های متعددی پیدا بکن. درسته؟ که بعد که راه حل متعددی پیدا کردی، حالا در مرحله آخر بیایی تصمیم بگیری از کدومش استفاده کنی. تفکر انتقادی اونجایی که تو یک راه حلی رو ارائه میدهی وارد میشه، میگه آیا این راه حل خلاقانه‌ای که تو ارائه دادی مرتبط، قابل اتکا، معتبر یا نه. مثل چی؟ مثل این درست مسئله رو حل کنه یا نه. آره. و اصلا چجوری تو به این راه حل رسیدی. خب یه عالمه دیتا میاد وسط، تو دیتا ها رو که باشون وارد چالش میشی، باید داده ها رو باید بتونی پالایش کنی دیگه، راه حل رو هم بتونی پالایش کنی. بحث اینه که چقدر مرتبطی یا نه، RRV چقدر ریلیونته، چقدر ریلایبله و چقدر ولیدیتی داره. خب بر اساس این دیتا رو میای پخش میکنی، دیتا رو میای الک میکنی، راه حل رو میای الک میکنی، حتی تحلیل رو میای الک میکنی، یه چیزایی تاش میمونه، بین اونا انتخاب میکنی. درسته؟ حالا میخوای تحلیل سیاسی بنویسی، اون آخرش چکیده که میمونه، تو میتونی بینشون حالا ببینی که این پکیجی از تحلیل که من دارم میدم بر اساس تفکر انتقادی این ویژگی ها رو داره یا نداره. خب حالا این شو کلیت ساختارش. حالا این چطور چه کمکی میکنه؟ ببین تفکر انتقادی یه چیزه همیشگی در زندگی تو، در هر لحظه باید جاری و ساری باشه. یعنی تو الان میگی خب من میخوام بیزنس ادامه بدم. بله. حالا تفکر انتقادی میاد وسط. یکی از نقاط کلیدی پایه‌ی تفکر انتقادی سواله. چرا باید ادامه بدم؟ چه ویژگی هایی دارد که باید ادامه بدم؟
چه اتفاقی بیفتد من دیگه نباید ادامه بدم، چه داده هایی باید داشته باشم که تایید بکنه من ادامه بدم، چه داده هایی اگر داشته باشم به من میگه من نباید ادامه بدم. ایناش تفکر انتقادی. حالا هر کدوم این سوالات رو بری باش دیتا جمع کنی. دیتایی که جمع کنی باید مرتبط باشه. مثلا تو میگی آقا بیزنس من الان نسبت به ماه گذشته 20% رشد داشته، پس من نتیجه میگم که باید ادامه بدم چون تا آخر سال میشه 200%. بله. اوکی. چرا فکر میکنیم 20% باعث میشه که تو تا آخر سال 200% به دست بیاری؟ برو ببین کلان اقتصادی چی بوده. آیا وامی اومده داده شده مثلا به یک جماعتی از مردم، یه وام زیادی داده شده، همه با اون پول اضافه اومدن محصول تو رو خریدن، پولشون تموم شد، حالا باز پرداخت رسید دیگه، ماه دیگه نه حتی نمیخرن اون جنسو. پس اون 20% قرار نیست بشه 200%. خب یا تو 10% بیزنست افت کرده، مثلا کرونا شده بیزنست افت کرده، میگیم ما باید تعطیل کنیم. خب تو چرا میگی باید تعطیل کنی؟ خب کرونا شده، یه شوکی وارد شده، یه نوسانی تو بازار رخ داده، بیزنس من این ویژگی ها را دارد و بر اساس این ویژگی ها من میگم چون این 10% منفی شده کماکان باید ادامه بدم، باید تاباوری داشته باشم چون میدونم یه جهش این شکلی میکنه. تفکر انتقادی هر لحظه واسه هر ادعا و مفروضات از قبل تعیین شده یا مفروضات جدید تو بیاد اون رو به چالش بکشه و هی سوال طرح کنه. تو هر چی بتونی سوالهای بیشتر و متنوع‌تری خلق بکنی در لحظه، بهتر میتونی به جواب برسی. و تفکر انتقادی فقط هم فن یعنی نیست، یعنی تو میتونی تفکر انتقادی و فرموله بری کتاباشو پیدا کنی یا حتی فرمولش اصلا بنویسی جلوت. خب این دیتا، این چه سوالاتی راجع به این مسئله میتونم واسه این پیش‌فرضم مطرح کنم، اینا چه دیتایی براش میتونم پیدا کنم، اینا دیتا مرتبطه یا نه، قابل اتکا است یا نه، برهان من برای نتیجه گیری معتبر هست یا نه و غیره. اما اینا رو کاغذه، تو به لحاظ روانی از این سری سوالا فرار میکنی. یعنی ناخودآگاه میری به اون سمتی که سوالاتی رو هی طرح بکنی که به تو اون پیش‌فرض قبلی تو تایید بکنه. بگی آقا من بیزنسم توی یک ماه اخیر چقدر رشد کرده؟ 20% رشد کرده. پس از این با یه سری سوال دیگه نتیجه بگیر که من باید بیزنس ادامه بدم. خب میری به اون سمت. 20% خوبه. همین دیگه. هر بار کانتکستش متفاوته. یعنی اینا همش کانتکست اورینتده. یه زمانی کانتکست میبینی یک جایی 20% برای تو تایید کننده است، یه جایی میبینی منفی 50% هم برای تو تایید کننده است که ادامه بدی. هر بار تو کانتکست خودش باید بررسی کنی. مثلا همین عین باید تفکر انتقادی به گونه‌ای باشه که این دوچرخ سواری تو روش روون بشی، دستولم بتونی بری. یعنی ناخودآگاه همزمان داری انتقادی هم به قضیه فکر میکنی. برای همین تو برای این که تفکر انتقادی تقویت بشه باید عادت بکنی بزنی تو صورت خودت. یعنی هی دائم پیش‌فرض‌های خودتو زیر سوال ببری. و این فرآیند اتفاقا فرآیندیه که به لحاظ روانی و احساسی هزینه بره. یعنی آدمی که به تفکر انتقادی عادت شده براش احتمالاً خیلی هم باید روی بخش‌های احساسی خودش جبران مافات کنه. یعنی مثلا فیلمی ببینه، رابطه عاطفی خوبی داشته باشه، سفر بره، همه اون چیزایی که تو رو بازسازی کنه. چون تو هر بار که بخوای به پیش‌فرض خود حمله بکنی یه مخروبه درست کردی تو مغز خودت. یه ساختمانی تو ذهن با یه پیای چیدی، با یه پیش‌فرضی ساختی اون جلو، بعد اون دوباره فرو بریزه. دوباره نورونای تو باید از اول شروع کنن به درگیری که آقا این مسیرها غلط بوده، مسیر جدید باید خلق کنین، دوباره مغزت باید برق مصرف کنه و پدرش باید در بیاد. الان منو مخروب کردی الان امروز یه ساعت چه کلی پیش‌فرضای منو مشکل برخورد. یعنی منم دارم بهش همون موقع که دارم به قول من خیلی ساکتم دارم فکر میکنم. البته که من تو این اپیزودا تصمیم گرفتم زیاد حرف نزنم. نه بزن تو خودت داری تجربه زنده انجام میدی. آره نه و خیلی هر کمک که میگی واقعا دارم با پوست و استخوان تجربهش میکنم. از اون دنیای توهمی که کارآفرینا و فاوندرها و مدیر عاملا و بیزنسمن‌ها واسه خودشون میسازن، تفکر انتقادی دائم تو رو با مغز میکوبه زمین. ببین دنیا واقعیش یک دیگه است. ببین اونجا که فکر کردی اینجوری میشه نشد، الان ممکن نشه. باید بتوانی اینو به صورت عادت همیشگی در بیاری. ما 3 پایه تفکر خوب داریم. بخوای متفکر خوب بشی اینو
تو میخوای کارآفرین باش، میخوای کارمند باش، مدیر پروداکت باش، دیجیتال مارکتر، هر پوزیشنی، این 3 تا پایه رو باید داشته باشی. یک، تفکر خلاق. چیزهایی که وجود نداره رو خلق میکنی و خیلی هاشون هم کودکان نارس و ناقصن. این همه آزمون و خطاهایی که طبیعت میکنه تا یک مثلا دونه سیب از بین 10,000 درخت اینا میفته زمین، کرما میخورن، نمیدونم کلاغا میخورن، یه سرچ اصلا به اون موقعیت نمیرسه، یکیش میشه درخت سیب بعدی. هی آزمون و خطاهای متفاوت. یه پایش تفکر خلاقه، یه پایش تفکر انتقادیه که بتونه حالا تفکر خلاق تو رو بتونه انتقادی باش برخورد بکنی که اون کودک واقعی و سالمه جون سالم به در بره و تبدیل به یک خروجی خوب بشه. سومین پایش تفکر استراتژیکه که یا کلنگری یا استراتژیک و کل با همه. وقتی استراتژی فکر کنی داری کلنگر هم نگاه می‌کنی قضیه. مثل چی؟ مثل این که آقا اولین بار که واکسن RNA اومد، mRNA اومد که واکسن جدید کرونا رو هم این فایزر و این شکل درست کردن، مثلا خیلی سال قبل‌تر بود. منتها چون زیرساختی برای ساخت اون واکسن ها نبود به اون میزان و پکیج کل اون صنعت داروسازی و غیره هماهنگ نبود باهاش، به عنوان یک تفکر خلاق خوب بود، با تفکر انتقادی هم دیدن راه حل ولیده، استدلال هم درسته، اما با تفکر استراتژیک به این نتیجه رسیدن که ما الان نمیتونیم این تولید کنیم، هزینه زیاده، این تا چیز دیگر رو میمونیم بریم روی این سرمایه‌گذاری کنیم، تو 10 تا حوزه دیگه جا میمونیم و غیره. این 3 تا باید با هم باشه که متفکر خوب بشی. هر راه حلی که هم میخوای ارائه بدی باید با تفکر استراتژیک راه و مسیری که منو به نتیجه میرسونم تو ذهنت وجود داشته باشه، با شرایط بخونه. مثلا من میخوام یه ایده‌ای دارم، ایدم مثلا به نظرم مارکت بهش رفلکس خوب نشون میده، با تفکر انتقادی بهش حمله میکنم و به این نتیجه میرسم که ایده واقعا خوبه. حالا میام با تفکر استراتژیک میگم خب تو شرایطی که الان یه جماعتی مثلا تو ایران فکر میکنن که آمریکا داره فلان میشه و اون داره بهمان میشه و اصلا احتمال جنگ داره و فلان و اینا، آیا میارزه من انرژی و عمرم فلان رو این بذارم یا نه اینو پروپوزالش کنم، مهاجرت کنم اون ور برم راش بندازم، یا مثلا بگم دنبال ارتباطات اون ور مثلا خارج از ایران که اون بیزنس رو راه بندازم. این میشه استراتژیکه. خب وقتی که یکی از این پایه‌ها نباشه، ببین حداقل چیزی که یه صندلی بخوای روش بشینی و 3 تا پایه داشته باشه که 2 تا باشه که باید بندبازی کنی، یه دونه هم باشه که ممکنه اصلا اتفاق ناگواری برات بیفته. ولی 3 تا باید باشه که تو بتونی روش تکیه کنی دیگه. 3 تاشو باید داشته باشی. 3 تاش هم جزو مهارت‌های نرمیه که مثلا ربطی به کارآفرین بودن یا نبودن نداره. کلا اکثر آدما ندارن 3 تاشو، یا حداقل یکیشو ندارن 99% آدما، و نتیجتا هر کی داشته باشه هم پتانسیل کارآفرینیش بیشتر میشه، هم ریت پیروزیش میره بالاتر، هم تو هر حوزه‌ای میتونه اونی بشه که تشخیص گران قیمتیه. ببین یه عالمه ما پزشک داریم، هم فوق تخصص دارن، یهو میبینی یه فوق تخصصی که مثلا معدلش از بقیه کمتر هم بوده گل میکنه و اصلا این تشخیصایی میده که هیچکی نمیتونه انجام بده، واسه اینکه این 3 تا پایه رو داره. خب وقتی تو 3 تا پایه رو همزمان داری، ناخودآگاه ذهنت هنرمند میشه، یعنی تو میتونی راه حل های بدون فرمول پیدا کنی. بله. میتونی تشخیص های بدون فرمول بدی، اونه که ولیو داره، قیمت داره. حالا تو با اون میتونی یک بیزنسی رو خلق کنی، میتونی یک مشاور استراتژی بشی، یا میتونی یک مشاور مارکتینگی بشی که ایده های تو اصلا انقدر پول در میاره که 10 تا بیزنس هم داری بیشتر سود میکنی، 1/10 اونم انرژی روانی ازت نمیگیره. درست میگم. آره. این مهارت نه. آره. حالا حل مثلا میاد ذیل چیز دیگه. میخوام دقیقاً برسم به این. دقیقاً اینکه تو هر مرحله با کلی از تصمیم گیری و حل مسئله روبرویی. دقیقاً. حالا اینو چیکار بکنی؟ مسئله برای تو میاد وسط، یه عالمه راجع به مسئله سوال میپرسی، سوالا که پرسیدی یه عالمه با اینشو تفکر انتقادیش سوال میپرسی، راه حل های موجود رو چک میکنی با تفکر انتقادی، راه حل هایی که موجود نیست و جدیدم خلق میکنی میاری وسط،
دوباره با تفکر انتقادی میری سراغش. این چرخ دنده است، هی تفکر انتقادی میاد وسط، هی 2 تا مدل تفکر دیگه هم میاد وسط. حالا تفکر انتقادی میای دوباره اینا رو میسنجی که چه اطلاعاتی من برای ولیدیت کردن اینا نیاز دارم که ببینم اینا اصلا این ایده ها و راه حل‌ها معتبر هست یا نه. دونه دونه سراغ اونا میری حمله میکنی. بعد با تفکر استراتژیک میای راه حل ها رو یه بار دیگه پالایش میکنی. آیا این راه حل هزینه‌اش اینقدره، این هزینه‌اش میخونه یا نمیخونه، افق زمانی اجراش میخونه یا نمیخونه. عین 3 تا چرخ دنده همزمان تفکر خلاق داره راه حل خلق میکنه، تفکر انتقادی داره ولیدیت میکنه که خوبه یا نه، تفکر استراتژیک داره راه رسیدن به نتیجه رو بهت میده. اینا ستایی با هم دیگه میچرخن. تو اون مسیر که میری نهایتا میرسی به 1 2 یا 3 تا راه حل که حالا اونجا از فنون تصمیم گیری استفاده کنی. آقا من میخوام تصمیم بگیرم این پارامترها رو از اون 3 تا چرخ دنده فهمیدم مهمه، انقدر بیشتر نمیتونم پول خرج کنم، این لیمیتیشن منه، زمان انقدر بیشتر نمیتونم مصرف کنم. اگر تو این زمان و این مثلا هزینه مثلا 50% هم به نتیجه رسیدم، من این انتخاب میکنم به جای اینکه مثلا با هزینه بیشتر بخوام به 80% کیفیت برسم. اینا همزمان همش داره با هم میره جلو و تو باید این بندبازی رو یاد بگیری. این ستاش با هم هندل کردن سخته، ولی دائم تو شده جلو کاغذ بذاری یه با خودت کاغذها رو مسیر بری، بعد 1 ماه 2 ماه 3 ماه کلا اونا میشه ملکه ذهنت، همزمان داری از هر 3 جنبه به داستان حمله میکنی. درسته. خیلی عالی آرمین جان، دمت گرم، واقعا استفاده کردیم. ما تمام تایممون تموم شد. برای حرف پایانی چیزی داری؟ برای حرف پایانی والا خیلی همه حرفا رو زدم دیگه، ولی خیلی چیزی که صحبت نکردیم. آره در مجموع میخوام بگم که توی موقعیت مخرب نمونید. موقعیت مخرب یعنی که تو داری هزینه‌ای میدی که دستاوردی باید نداره و احتمالاً تو توهم داری میری جلو. این نمیصرفه و ما همزمان توصیه همیشگی این که اون کف هرم مازلو رو تو هیچ وقت نباید از دست بدی. یعنی اگر رابطه عاطفی میلنگی، اگر خورد و خوراکت میلنگه، اگر نمیدونم سلامت رو روانت میلنگه، اگر اون نمک و فلفل هنر و ادبیات تو غذات نیست، اگر به احساسات خیلی توجه نمی‌کنی، اگه تو سر احساسات میزنی، اگه تو سر منطق میزنی، اینا همون کف هرم مازلوه و اونا رو اگر نداری و میخوای پا رو دوتاش بذاری که مثلا به یک مفهومی در دنیا برسی، بیزنسی خلق کنی و اینا، تهش خوشحال نمیشی، تهش یه جای زندگیت میلنگه. تو تهش باید بخوای راضی باشی از زندگی که کردی دیگه، بگی خب خوب کردم، اشتباه کردم، خوب کردم، درستم انجام دادم، خوب کردم، ولی خب هر لحظه چیزی رو فدای چیز دیگه نکردم. این به نظر من مهمه. اگرم میبینی که مجبور چیزی رو فدای چیز دیگه کنی، یا باید با پول جبرانش کنی یا سهام بدی به این و اون و هر روش دیگه ای. ولی من موافق خرج کردن از خود آدم برای بیزنس نیستم. من قائل به این نیستم، چون غیر قابل جایگزین میشه. غیر قابل جایگزین. تنها چیزی که تو هیچ وقت نمیتونی به دست بیاری زمانه. با هیچی نمیتونی، با هیچ پولی نمیتونی جبرانش کنی و کیفیتی که داره میگذره. تو اگر مثلا رابطه عاطفی داری و داری ازش میزنی که سر کار بمونی، اوکی، تو دیگه سنت بره بالاتر، اون لذت که الان میتونی ببری نمیبری. اگه بچه داری، اگه تو این سن باش بازی نمیکنی، باش وقت نمیذاری و داری رو بیزنس خرج کنی، داری ول معطلی. اگر این رو میفهمم که ما تو یک رقابتی قرار میگیریم، آخرش هر کی از زمانش بهینه تر و بیشتر استفاده کنه برده، ولی این برده هم باید نقطه شکست براش تعریف بشه دیگه. و به نظر من کلا شما اگر تو 8 ساعت نتونی اون کاری که میخوای بکنی تو روزو بکنی، تو 80 ساعت هم نمیتونی بکنی. همیشه باید بدونی که من یه بافر زمانی دارم و این بافر زمانی اگه رد شد بلا فاصله باید اونو بدم یکی دیگه انجام بده که این بالانس بمونه. این که میگن بالانس وجود نداشته باشه، بدون بالانس مثلا هیچ آدمی با بالانس در زندگیش به جایی نرسیده و فلان، من خیلی باهاش همراه نیستم. پس اینکه 4 صبح بیدار بشی 12 شب بخوابی یا 2 صبح بخوابی
کمکی نمیکنه. نه ولی خب خواب خوب که من خودم ندارمش خیلی چیز خوبیه، یعنی همیشه کیفیت تصمیم گیری و زندگی و فکر کردن تو دقیقاً بالا میبره. آقا دمت گرم، مرسی از شما که با ما بودید. فکر میکنم این اپیزود رو باید چند بار دیگه گوش بدید، نکات خیلی خوبی رو آرمین اشاره کرد و در مورد سرچ بکنید و فکر میکنم ناامید نشده باشید تا آخرین اپیزود. یه سری درهای جدیدی بهتون وا شده که بتونید تصمیم گیری بهتر بکنید. مرسی ازت. مرسی از شما و دوستان که گوش دادن. دمت گرم. ممنونم. خداحافظ. خدا نگهدار. سایلنت. بریم. سلام علیکم، با یه اپیزود دیگه از چالش تایم در خدمتتون هستم. نه این خراب نشد از اول. خب سلام در خدمت آقا. اول آرمین بگم محمد علی بگم؟ چی به محمد بگم آرمین بگم؟ این سوالات خیلی جدیه، محمد علی بگو اگه سوالات خیلی جدی سوال دیگه هم آرمین بگیم ها. یه آنونس بگو. نه حالا سوالات هم میخوای بگو. حالا دارم میگم دیگه. آره الان دارم میگم دیگه. خب چون دیگه رفتی دارک کردی قضیه رو دیگه، گفتی از هیچ چیز زدی زیر میز دیگه. اوکی دمت گرم آقا، عالی بود. مخلصم. یه کامera بگیم اینجوری. من که میدونم تو تا آخرش تک تک ها رو میذاری ولی باشه اینا رو عکس میگیرم.